من امروز میخوام شروع کنم به خواندن یکی از شاهکارهای ادبیات فانتزی، کتاب هابیت. این کتاب داستان ماجراجویی‌های بیلبو بگینز، یک هابیت خونه نشین و ساکت رو روایت میکنه که توسط یک جادوگر به نام گندالف و یک گروه از دورفا به سفری پرخطر و هیجان انگیز دعوت میشه. اونا قصد دارن از یک اژدهای بزرگ به نام اسماک یک گنج بزرگ رو پس بگیرن. تو این سفر بیلبو با دشمنان و دوستای زیادی روبرو میشه و کلی تجربه کسب میکنه که زندگیش رو برای همیشه تغییر میده. پس بیاین با هم همراه باشین و برای شنیدن و دیدن فصل دوم کتاب هابیت آماده شین. امیدوارم از این ویدیو لذت ببرین و نظراتتون رو توی کامنت برام بنویسین. حالا بیاین فصل دوم رو شروع کنیم. یعنی که یا هابیت نه و یا عالم دورف اینجور بوش میاد. برد گفت به گمونم که حق با توه، بهتره تو روشنایی وای نستیم و همین کارا رو هم کردن. توبره به دست، همان توبره هایی که به درد بردن بره و چیزهای دزدی دیگر میخورد، توی تاریکی به انتظار ایستادن. وقتی سر و کله یه دورف پیدا میشد، تا میآمد ما تو متحیر نگاهی به آتش و پارچهای ریخته و کباب نیمه خورده بکند، بام، یک توبره بدبوی کثیف میافتاد روی سرش و نقش زمین میشد. طولی نکشید که دوالین افتاد کنار بالین و فیلی و کیلی با هم و دوری و نوری و اوری که روی هم کپه شده بودند و اوین و گلوین و بیفور و بوفور که کنار آتش داشتن عذاب میکشیدند. تام گفت درسی بگیرین که بیا و ببین، چون بیفور و بوفور کلی دردسر درست کرده و دیوانه‌وار جنگیده بودند، درست مثل دورفایی که عرصه برایشان تنگ می شود. تورین آخر از همه آمد ولی اصلا غافلگیر نشد. وقتی می آمد انتظار بدبختی را داشت و لازم نبود پای بیرون زده رفقایش را از توبره ببیند تا بفهمد که اوضاع بر وفق مراد نیست. بیرون معرکه با کمی فاصله توی تاریکی ایستاده و گفت این همه علم شنگه برای چیست؟ چه کسی برای افراد من بیادبی کرده؟ بیلبو از پشت یک درخت گفت ترول ها هستند. پاک او را فراموش کرده بودند. ادامه داد توبره به دست لابلای بوته‌ها قایم شدند. تورین گفت آه واقعا؟ و قبل از اینکه بتوانند بپرن روی او، جستی زد طرف آتش، چنگ انداخت و یک نیم سوز برگ برداشت و قبل از اینکه برد خودش را کنار بکشد، طرف روشن نیمسوز نصیب چشمش شد. این قضیه برای مدتی او را از صحنه نبرد خارج کرد. بیلبو منتهای تلاش خودش را انجام داد. پای تام را محکم چسبید، البته تا جایی که میشد، چون پای ترول‌ها به کلفتی تنه یه درخت جوان بود. ولی وقتی تام با لگد اخگرها را به صورت تورین میپاشید، پرت شد هوا و چرخزنان روی بوته‌ها افتاد. نیمسوز به سزای این کار به دندانهای تام اصابت کرد و یکی از آنها را شکست. عرض به خدمتتان که زوزه تام حسابی درآمد، ولی درست در همان لحظه ویلیام از پشت سر رسید و یک توبره را بمبی انداخت روی سر تورین و تا نوک انگشتان پایش پایین کشید و به این ترتیب نبرد خاتمه پیدا کرد. حالا همه توی مخمسه افتاده بودند که بیا و ببین. تر و تمیز محبوس توی توبره و بالای سرشون 3 ترول عصبانی نشسته بودن و جر و بحث میکردن که دورف‌ها رو توی آتش ملایم کباب کنن یا اول خوب قیمه‌شان کنن و آبگوش بار بذارن، یا اینکه تک تک بنشینن روی آنها و آنقدر لو لوردهشان کنن که خوب حلیم بشن. و بیلبو بالای یک بوته با لباسهای شندر و پندر پوست خراش برداشته از ترس اینکه مبادا صدایش را بشنوند از جا جم نمیخورد. درست همان وقت بود که گندالف برگشت، ولی کسی او را ندید. ترول‌ها تازه تصمیم گرفته بودند که دورف‌ها را فعلا کباب بکنن و بعد بخورن. پیشنهاد برد بود و بعد از کلی بگو مگو همه به این رضایت دادن که یک دفعه صدایی گفت خوب نیست الان کباب شن، تموم شب طول میکشه. برد فکر کرد که این رو ویلیام گفته. گفت دوباره جر و بحث رو از اول شروع نکن بیل، والا تموم شب طول میکشه. ویلیام که به خیالش برد بود که حرف میزد گفت کی داره جر و بحث میکنه؟ برد گفت خب معلومه تو. ویلیام گفت خیلی چاخانی. و به این ترتیب جر و بحث از اول شروع شد. آخر سر تصمیم گرفتن که دورف‌ها رو خوب قیمه کنن و آبگوش بار بذارن. این بود که رفتن یک دیزی سیاه آوردن و چاقوهایشان رو بیرون کشیدن. یک نفر گفت خوب نیست آبگوش بار بذاریم، ما که آب نداریم، تا سر شاه آبم خیلی راهه. برت و ویلیام خیال کردن که این حرف را تام زد. گفتن خفه خون بگیر وگرنه هیچ وقت خلاص نمیشیم. اگه دهنت رو یه بار دیگه باز کنی خودت باز بری دنبال آب آوردن. تام گفت خودت خفه خون بگیر. فکر میکرد که این حرفا رو ویلیام گفته. میخوام بدونم همه این آتیشه از گور کی بلند میشه؟ از گور تو؟ ویلیام گفت خیلی ببویی. تام گفت ببو خودتی. و این طور شد که جر و بحث از نو شروع شد و داغ‌تر از قبل ادامه پیدا کرد
تا اینکه دست آخر تصمیم گرفتن یکی یکی بنشینن روی توبره‌ها و له و لوردهشان کنن و دفعه دیگر آبگوشوار بذارن. صدا گفت اول روی کدومشون بشینیم؟ برد که چشمش را تورین باباغوری کرده بود گفت بهتره بشینیم رو اون یارو که آخر همه اومد. خیال میکرد که تام حرف زده است. تام گفت هی با خودت حرف نزن. اگه میخوای رو آخریه بشینی خب بشین. حالا کدومشونن؟ برد گفت همون که ساق جورابش زرده. صدای شبیه صدای ویلیام گفت چرا نگو اونی که جوراب خاکستری پاشه. برد گفت حتم دارم که زرد بود. ویلیام گفت آره زرد بود. برد گفت و چرا نگفتی خاکستری بود؟ من نبودم، تام بود. تام گفت من نگفتم، خودت گفتی. برد گفت 2-1 در گال تو ببند. ویلیام گفت فکر میکنی با کی داری حرف میزنی؟ تام و برد با هم گفتن دیگه بس کن، دیر وقته، شبه، الانه که آفتاب بزنه، بیا قال قضیه رو بکنیم. صدای شبیه صدای ویلیام گفت ببینم که آفتاب غافلگیرتون کرده و سنگ شدین. ولی صدای ویلیام نبود، چون درست در همان لحظه روشنایی آفتاب بالای تپه افتاد و ولوله‌ای عظیم در شاخه‌ها پیچید. ویلیام هیچ وقت حرف نزد، چون به حال خمیده بی حرکت ماند و سنگ شد و برد و تام همانطور که به او چشم دوخته بودند مثل تخت سنگ سر جا میخکوب شدند و تا امروز هم همانجا هستند، تک و تنها، مگر اینکه پرنده‌ای گاه و بیگاه روی آنها بنشینه. چون لابد همانطور که خبر داری ترول‌ها باید قبل از تیغ آفتاب بروند زیر زمین، وگرنه دوباره تبدیل میشوند به همان سنگ کوه، یعنی ماده‌ای که از آن ساخته شدند و دیگر محال است که تکان بخورند. همین اتفاق هم برای برد و تام و ویلیام افتاد. گندالف گفت عالی شد و از پشت یک درخت بیرون آمد و کمک کرد تا بیلبو از بالای بوته خار بیاد پایین. تازه آن وقت بود که بیلبو فهمید این صدای ساحر بود که ترول‌ها رو به دعوا و مرافعه معطل کرده بود تا اینکه آفتاب بزند و دخلشان بیاد. اقدام بعدی باز کردن در توبره‌ها بود تا دورف‌ها بیان بیرون. کم مانده بود که خفه شن و خیلی اذیت کشیده بودند. دراز به دراز آنجا افتاده و گوش کردند به نقشه ترول‌ها که می‌خواستن کباب یا حلیم یا قیمه درست کنند. هیچ به مذاقشان خوش نیامده بود. مجبور شدند 2 بار قصه ماجرای بیلبو را از سیر تا پیاز گوش کنند تا دست آخر متقاعد شوند. بومبور گفت چه وقت احمقانه ای رو برای رفتن دنبال ناخونک زدن و جیب بری انتخاب کردی. ما فقط آتش و خوراکی می‌خواستیم. گندالف گفت هر طور حساب کنی چیزهایی که گفتید بدون جنگیدن با این یاروها گیرتان نمی‌آمد. الان هم دارید بیخود وقت تلف می‌کنید. حواستان نیست که ترول‌ها لابد غاری یا سوراخی نزدیکی‌ها کندند تا موقع آفتاب خودشان را از آن قایم کنند. باید یک نگاهی به آن تو بندازیم. دور و اطراف را گشتند و طولی نکشید که رد چکمه‌های سنگی ترول‌ها را پیدا کردند که لابلای درخت‌ها دور می‌شد. رد را تا بالای تپه دنبال کردند تا به یک در بزرگ سنگی رسیدند که به یک غار منتهی می‌شد و زیر بوته‌ها مخفی بود. ولی هرچه زور زدن نتوانستند بازش کنند و در این بین گندالف انواع و اقسام و وردها را امتحان کرد. داشتن یواش یواش خسته می شدن و از کوه می رفتن که بیلبو پرسید ببینید این به درد میخوره؟ وقتی ترول‌ها مشغول جنگ و دعوای خودشان بودن روی زمین پیداش کردن. یک کلید کت و گنده را طرفشان دراز کرد. هرچند شکی نیست که به نظر ویلیام این کلید خیلی هم کوچیک و مخفی بود. لابد از جیبش بیرون افتاده بود و خوشبختانه قبل از این که سنگ شود فریاد زدن هیچ معلوم است چرا قبلا حرفش را نزدی؟ گندالف کلید را قاب زد و داخل سوراخ کلید انداخت. آن وقت در سنگی با فشار رو به عقب باز شد و آنها داخل شدند. کف زمین پر بود از استخوان و بوی تعفن توی هوا پیچیده بود. اما تا دلت بخواد تل خوراکی و آذوقه بی‌نظم و ترتیب توی قفسه ها و روی زمین وسط کوه درهم و برهم از اموال مسروقه، انواع و اقسام چیزها، از دکمه‌های برنجی گرفته تا خمره‌های پر از سکه طلا در کنج دیوار به چشم می‌خورد. یک عالمه لباس هم آنجا بود، آویخته به دیوار بود، کوچکتر از آن که تن ترول‌ها برود و متاسفانه باید بگویم که مال قربانی‌ها بود و لابلای آنها شمشیرهای گوناگون با ساخت و شکل انواع اندازه مختلف پیدا می‌شد. مخصوصاً 2 تا از این شمشیرها به خاطر غلاف‌های زیبا و قبضه‌های جواهرنشان چشمشان را گرفت. گندالف و تورین هر کدام یکی از آنها را برداشتند و بیلبو یک دشنه را که
غلاف چرمی داشت صاحب شد. این دشنه چاقوی جیبی ظریفی برای ترول‌ها محسوب میشد، اما یک هابیت میتوانست آن را به جای شمشیر کوتاه به کار ببرد. ساحر آنها را تا نصفه از غلاف بیرون کشید و با تعجب نگاهشان کرد و گفت انگار شمشیرهای خوبی هستند. ساختن اینها کار هیچ ترولی نیست. همینطور آهنگرهایی که توی این نواحی و این روزگار زندگی میکنند، اما از نوشته‌های روون روی آنها بیشتر میشود چیزی فهمید. فیلی گفت راه بیفتید، خودمان را از این بوی وحشتناک خلاص کنید. بنابراین خمره‌های سکه و خوراکی‌های دست نخورده را که برای خوردن مناسب به نظر می‌رسید و همینطور یک بشکه آبجو رو که هنوز پر بود بیرون کشیدند. در آن موقع هوس صبحانه کرده بودند و چون گرسنگی خیلی زور می آورد بی‌سوء استفاده به خوراکی‌های گنجه ترول‌ها را کنار گذاشتند. آذوقه خودشان خیلی ناکافی بود. حالا نان و پنیر و یک عالمه آبجو داشتند و همینطور گوشت نمک زده برای کباب کردن روی زغال آتیش. چون شب پر اضطرابی را گذرانده بودند، بعد از صبحانه خوابیدند و تا بعد از ظهر دست به هیچ کاری نزدند. بعد اسبچه‌ها را بالا آوردند و همه خمره‌های طلا را آنجا بردند و در یک جای امن نه خیلی دور از کوره را کنار رودخانه دفن کردند و کلی ورد و افسون به آنها خواندند تا هر وقت فرصتی پیش آمد برگردند و آنها را بیرون بیارند. وقتی همه چیز سر و سامان گرفت، یک بار دیگر زین و یراق کردند و در طول جاده به طرف شرق راه افتادند. همینطور که سواره می‌رفتند، تورین رو به گندالف کرد و گفت ممکن است بپرسم کجا رفته بودی؟ گندالف گفت رفتم ببینم آن جلو چه خبر است. چطور شد؟ درست سر به زنگا برگشتی؟ پشت سرم رو نگاه کردم. تورین گفت صحیح، ولی میشود کمی واضح‌تر توضیح بدی؟ رفتم جلو تا سر و گوشی توی جاده آب بدم. خیلی زود ادامه راه خطرناک و مشکل می شود. به علاوه دلواپس تدارک آذوقه برای خودمان بودم که خیلی کم داریم، ولی زیاد دور نشده بودم که به 2 تا از رفقای ریوندلین برخوردم. بیلبو پرسید آنجا کجاست؟ گندالف گفت وسط حرف من نپر. اگر بخت با ما یار باشد تا چند روز دیگر میرسی آنجا و خودت میبینی. همانطور که میگفتم 2 تا مردم ارموند رو دیدم. از ترس ترولا داشتن با عجله میرفتن. همانها بودن که گفتن 3 تا ترول از کوه پایین آمدن و توی بیشه‌های نزدیک جاده لنگر انداختن. همه را به وحشت انداختند و از این ناحیه فراری دادن و راه مسافرها رو میبندن. بلافاصله به دلم برات شد که بهتر است برگردم. پشت سرم را نگاه کردم، از دور آتش رو دیدم و راه افتادم طرفش. پس حالا فهمیدید؟ لطفاً دفعه دیگه بیشتر احتیاط کنید وگرنه هیچ وقت به جایی نمیرسیم. تورین گفت دست در نکنه. خب دوستان، این بود پایان فصل 2 کتاب هابیت. خب دوستان، ویدیو امروز ما به پایان رسید، اما این داستان هیجان انگیز ادامه داره، پس ویدیوهای بعدی ما رو از دست ندیم. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشین و با صدای منم همراه شده باشین. سایر قسمت‌های فصل 2 تو همین پلیلیست گذاشته میشه. اگه نظر یا پیشنهادی دارین خوشحال میشم توی کامنت بگین. همچنین اگه از ویدیو خوشتون اومده ممنون میشم ویدیو رو لایک کنین و روی دکمه سابسکرایب بزنین و اگه دوست داشتین زنگوله هم بزنین تا به محض اینکه ویدیو جدید منتشر میشه متوجه شید و با هم ادامه داستانو ببینید. تا ویدیو بعد، خدا نگهدار.